ایدی رمضان آمد و ماه رمضان رفت. صد شکر که این آمد و صد حیف که آن رفت. درود بر تماشابینای عزیز از مسجد با شکوه دارالسلام که در منطقه کیانگیدای کشور کوریای جنوبی قرار دارد. چون ما و شما امروز با خبر هستیم بنابر خروج پاندمی جهانی که کرونا ویروس کووید 19 نام میبرند، امروز در اکثر کشورهای مسلمان نشین از جمله کشورهای آسیای مرکزی حتی کشورهای عربی نماز عیدانه با جماعت منع گردید، ولی مهاجران مسلمان مقیم کوریای جنوبی از نماز عیدانه با جماعت بی بهره نماندند و این نماز با جماعت را با اهل مسلمانان این کشور با جماعت دایر کردند. البته با رعایت قاعده های بی خطری از جمله مأمورین مساجد در درآمدگاه های مسجد حتما حرارت آنها را می سنجیدند و اگر نقاب نداشتند رایگان نقاب هدیه می کردند، حتی مجبور می کردند که دستهایشان را با محلول های بی ضررگردانی پاک نمایند. و یک چیز جالب هم همین است که چون اکثری نمازها با هم جفز خوانده می شود، بنابر این بیماری در کشور کوریای جنوبی نمازها را اجازه دادند فقط با رعایت فاصله گیری اجتماعی، یعنی ما بین همدیگر یک کمی جای گذاشته و نماز با جماعت را بی خوف و بی خواطری گذاشتن. باید بگوییم که برای آنکه جماعت بسیار نشود در اکثر مسجدهای کوریای جنوبی نماز عیدانه را نه اینکه در یک وقت بلکه در یک چند وقت، یعنی تا نصف روزی طول 4 یا 5 مرتبه توانستند که مسلمانان مهاجر نماز را به طریق جماعی در ساعتهای الهیده گذارند. و باید در همین جا ذکر کرد که کشور کوریای جنوبی که در ابتدا بعد از چین دومین کانون کرونا ویروس، یعنی که از اینجا بیشتر مبتلایان معلوم شده بودند، زود کمی بیشتر از 2 هفته شدتی افزایش این ویروس را پیشگیری کرد و همگی کمی بیشتر از 2 ماه تماما این پاندمی جهانی را مهار نمود. و ما مسلمانان این کشور به تمام مسلمانانی که در کشورهای دیگر نتوانستند که نماز با جماعت را گذارند، من برای شما یک نوارهای کوتاه را هدیه میکنم تا ببینید و از این نماز با جماعت هم ملتان خیش هم تباران خیش استقبال نمایید. عیدتان مبارک باشد. Oh
أكبر ولله الحمد. الصلاة جامعة. خطيب على المنبر أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم قوم الإسلام والإيمان من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يسرهم بإقامة الدين. رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Kita, sedekah kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena dengan hanya itu, mudah-mudahan kita semua dimasukkan ke dalam jannahnya Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah salat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sudah berlalu Ramadan, mari Syawal ini artinya peningkatan amal kita. Jadi dalam bulan Syawal ini pun kita disunahkan untuk melakukan sholat puasa sunnah. Masa ruputnya karo kanca ngono iki biasa ngundang kanca-kancane ya.